अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मोरई असते तरफ मुबारक विलेज از کراچی طرف مبارک ویلیج رही असते دمیرا اینجی مایا از مبارک ویلیج نارسیدو پیش تقریبا نیم گنٹه خالی از مابین جنگلات تیر موشیمو یستا جنگل رای مبارک ویلیج موری مبارک ویلیج مابین صوبه بلوچستان است. مبارک ویلیج هنا مبارک ویلیج رسیدیم ما. یستا مبارک ویلیج هنا اینجا یک دانه سگم خواو کده سنباد کده تو پیشنه دفعه موم دادی یک دانه سگ خواو کده دوم سنباد کده سگ زرد بود یک دانه سگی سیاه است سنباد کده ای ترمشیار ای پاکستانی سگا تو سنباد کده رایی ای هنا اینجی ریزه کشتی اشتا برای چکر ونا لپایا و مایا بوری نزدیک بوری بوری اوهو ناسمین های مصطفى چی الاوال خیریات قربان علیه قربان علیه های السلام علیکم چی الاوال خیریات ٹھیک ٹھاک سرمونده چیکار ونی سنکری ونی تو همین جیم شوخی ونی ها اوی چی وایلایا ها الا کویرا الا ایرا الا منه اوجی بورا یا بوری مارا یا ترس نخر دیگه ترس نخر باید کن بیسته اینا اینجا بسیار کشتی هم است. اینا کشتی ها در کرایه هم میلاو میشه. چی کار نی؟ مایی میگری؟ چیست میگری؟ چی شکار نی؟ چی گرفتی نشان؟ چیز استا؟ چیزا؟ چیز پیدا کردی؟ گند کجای گند؟ اوه ماشاءالله اوه نه اسبیان زیراوی زد اسبیان زیراوی زد اوه نه اوه نه اوه نه بچه ها ماشاءالله چی در جوش و خروش هستن چی شوخی بونن اینا بسیار کلان بیچ است ساحل است اینجی مبارک ویلیج از تمام کلان خوبی است که اینجی آواز اینجی بسیار صاف است در مطابق یاکسوی دو دریا کلیفتان آواز اینجی بسیار صاف است هنا میگردین شما آوش بسیار صافه آواز اینجی آواز اینجی میلایه بیخی ترسیایه کچرم داره آو یاکسوی قدی دو دریا کلیفتان و لبا آوش بسیار میلایه
ये मुबारक विलेज मो از حسین گوڑ رئی شدی کراچی حسین گوڑ اینجا تقریبا در پاوکم 2 گنٹه رسیدیم مبارک ویلیج اور ड्राइवर از مو بود از بلوچ از ما پرسان کردم که مبارک ویلیج مابین کدام صوبه مایا اونا گفتن مبارک ویلیج مابین صوبه بلوچستان مایا یہ حصے صوبه بلوچستان است اون پیش لبا کوام است کوام داره یعنی اینجا بسیار کلو هات جور کده این کمره تمام از اینا در کرایه میدن امیده که پیشتر ما شما را گفتم که از این کشتی والا گپ دیم که اینا چند میگرن हाँ उस्ताद अस्सलाम वालेकुम क्या हाल है खैरियत से है क्या लोगे उस्ताद नहीं यहाँ घूमने के लिए अगर जाए कश्ती में हाँ नहीं जाएगा कश्ती खराब है हाँ मुझे ये कश्ती खराब है सामान मोरूम